قراره که امروز با هم دیگه غذای خیلی خوشمزه درست بکنیم. نمیدونم تا حالا مسما بادمجون امتحان کرده باشین یا نه. من چند مدلشو قبلا تجربه کردم که یکی از مدلایی که امروزی تر و یه مقدار خوشمزه تر شاید باشه رو می‌خوایم با هم دیگه درست بکنیم که شما امتحانش کنید. برو بریم. اولی مرحله اینه که باید کره رو بذاریم داخل مایتابه آب بشه. الان دیگه آماده است که قوره رو بریزیم داخلش. یه مقدار قوره رو باید داخل کره تفت بدیم. اینم از زرشک میریزیمش توی کره و اینم باید تفت بدیم. خالیش میکنیم توی یه ظرف، یه ذره میذاریم دماش بیاد پایین، بعدش بهش با عسل یه مقدار طعم شیرین رو اضافه میکنیم که از اون ترشی زرشک که ذره کم بکنه. یه ذره اینجوری زرشک رو جابجا میکنم که عسل به همه جاش برسه. روغن رو میذاریم داغ بشه که بریم سراغ درست کردن سسش. مرحله اولش اینه که پیاز رو بریزیم داخل روغن و یه مقدار تفت بدیم. بعد پیاز نوبت فلفل دلمه‌ایه. وقتی که پیاز نرم شد فلفل دلمه‌ای هم میریزیم که باش تفت بدیم. این دیگه الان آماده است که ببریمش واسه مرحله بعدی. زردچوبه رو بهش اضافه میکنیم. اینم دارچین، نمک و فلفل هم میخوام. بعدش نوبت ربه که باید بریزیم روی پیاز و فلفل و قاطیش بکنیم. وقتی که خامی ربه گوجه رو گرفتیم دیگه میایم اینجوری با آب زعفرون غلظتش رو کمتر میکنیم. این سس رو زعفرون رو دم بکنین، آب جوشش رو بیشتر بریزین که بتونه اینجوری حالت آب زعفرون پیدا بکنه. میریزیم تا اینجا تمام. دیگه باید یه ذره قاطیش بکنیم که خوب اینجوری مخلوط بشن با هم دیگه. بعدش دیگه بهش زمان میدیم که سس یه مقدار آب اضافیشو از دست بده و به غلظت برسه. وقتی سس اینطوری به جوش اومد دیگه داشت قلقل میکرد، بعد درشو بذاریم که حرارت هم کم بکنیم، آروم آروم بمونه و جا بیفته. بعدش نوبت اینه که سینه مرغ رو از کنار اینطوری بازش بکنیم. یعنی اینطوری. همینجوری که سس در حال جا افتادنه یه مقدار اینجوری برمیدارم ازش، میزنم وسط این مرغی که باز کردیم، سینه مرغ، یه مقدار اینجوری با سس بهش طعم میدم و معطرش میکنم. الان وقتشه زرشکایی که تفت دادیم توی کره با قوره ها رو با هم دیگه قاطی بکنیم. حالا رسیدیم سراغ اصل مرحله که باید اینجا این مرغی که داخلش سس زدیم و روش بادمجون بچینیم. بادمجونه که سرخشون کردیم. مثلا این تیکه صافتره، راحت تر میشه، میذاریمش روی این وقتی که بادمجون گذاشتیم یه ذره از ترکیب این قوره و
زرشک اینجوری میذاریم داخلش و بعد باید ببندیمش. اینجوری میشه. بعدش هم اینطوری میتونیم با خلال دندون ببندیمش. اینو کارش انجام دادیم، میاد اینجا، میریم سراغ بعدی. اینو که گذاشتیم، حالا دیگه بادمجون رو بسته به ذائقه‌تونه دیگه. من خودم چون بادمجون زیاد دوست دارم بیشتر میذارم، ولی میتونین دیگه مقدارش رو بر اساس علاقه خودتون تنظیم بکنین. این از بادمجونا. دوباره یه لایه قوره و زرشک. اینجا هر چقدر بیشتر بذاری قوره و زرشک رو نتیجه ملس‌تر میشه اصطلاحاً اگه بخوام بهتون بگم. اینم میاد رو بسته شد. اینجوری دوباره با خلال دندون میبندیمش. اگه یه ذره زاویه دارتر بزنیم میتونه بیشترم این فضای بسته رو نگه داره. ببینید یه ذره کج بشه. این هم هست. تقریبا هر سینما 4 تا 5 تا از این خلال دندون لازم داره که بسته بشه. الان دیگه وقتشه که روی مرغ و اینطوری زعفرونی که دم کردیم و یه مقدار بزنیم که هم معطرش بکنه هم یه رنگ خوبی بهش بده. میریم الان برای سرخ کردن مرغ. از سمتی که زعفرونی شده میذاریمش داخل روغن. پشتش هم که زعفرونی نشده بود و الان که برگردونیم توی مایتابه اینجوری میتونیم بهش زعفرون رو بزنیم. بعد اینکه مرغا تقریبا 5-6 دقیقه حرارت دیدن یه طرفشون، دیگه باید جابجاشون بکنیم که اون طرفش هم حرارت ببینه و سرخ بشه. دو طرف مرغ که سرخ شد دیگه باید برش داریم بذاریم توی این سوسی که به غلظت رسیده و داره قلقل میکنه. حالا اینطوری اینجوری سس رو میریزیم روش که هر کدوم از تیکه ها به سس آغشته بشن. بعدش هم دیگه باید درش رو بذاریم که با بخار خودش بپزه و دیگه آماده بشه. سس هم که غلظتش بیشتر میشه یه مقدار بمونه. برنج که آماده است، این هم از مسما. این از این. خب بریم سراغ برنج که کارش تموم شده، فقط خاموش کنیم. مسما هم خاموش. برنج باید قبل از اینکه بخوایم برش گردونیم توی ظرف یه ذره اطرافش آب بگیریم که سرد بشه، راحت تر قالبش باز بشه. اینجوری کمک میکنه که راحت تر برنج جدا بشه از ظرف و بیاد بیرون. تمامه. صدایی داد. خب درش رو برداریم، اینا رو هم بذاریم اینجا که جا داشته باشه. من همیشه میگم که این مرحله اصلا دست من نیست دیگه، باید ببینیم چه اتفاقی میفته. من تلاشمو کردم که این درست تر بیاد. برش میگردونیم، امیدوارم خوب بشه. 1 2 3 علی. به تدیگش هم زعفرونیه.
یه مقدار از برنج رو میریزیم اینطوری توی ظرف. یکم زعفرون. من زعفرون کامل نسابیدم که این خود کلاله ها هم باشه و قشنگی و تزیینش روی برنج نشون بده خودش. این هم آماده است. این از برنجمون که من دوست داشتم با تدیگه اینجوری زعفرونی قاطیش بکنیم. این هم زعفرونی که براش درست کردیم روش می‌ریزیم. این از این دیگه الان میایم خالیش بکنیم توی ظرف. این چون حرارت که میبینه وقتی صفر میشه سینه مرغ کامل میتونه اون محتویاتی که داخلش گذاشتیم خوب نگه داره و دیگه بیرون هم نمیریزه. ببینید اینجا این هم سسش که میریزیم روش. میریم سراغ تزیینش که میتونیم از همون قوره و زرشکی که با هم دیگه قاطی کرده بودیم اینجوری بریزیم. حتی داخل سسش هم ریخته بودیم، الان هم دیگه بیشتر شد. این هم خلال پس. کفگیرم هست تو خونه ولی این یه حال دیگه داره اینطوری. شما هم سخت نگیریم به نظرم، میتونین از این وسیله ها استفاده کنین راحت. خب برنجو اینجوری میذاریم. این از این میریم سراغ حالا اون تیکه‌ای که برش میداریم و میذاریم.